ایمپلنت‌های مغزی شرکت نیورالینک بالاخره تونست تاییدیه سازمان غذا و دارویی آمریکا رو دریافت کنه. این فناوری عجیب سیگنال‌های الکتریکی رو از مغز ما میگیره، میده به یه کامپیوتر تا کاری که توی ذهن ماست برامون انجام بده. تا آخر این ویدیوی جالب با من باشید تا ببینیم دقیقاً چجوری کار میکنه. راستی توی ویدیوی قبلی که در مورد انتقال اطلاعات با پرتوهای الکترومغناطیسی بود، یه قسمتیشو خیلی از شما سوال داشتید که انتهای همین ویدیو توضیحش میدم. این برنامه با حمایت مالی فیوتک ساخته شده، شرکتی که تخصص اصلیش طراحی و تولید انواع سنسورها یا حسگرهای پیشرفته است. محصولات فیوتک توی پروژه‌های زیادی از سراسر دنیا استفاده میشن، از جمله پروژه‌های بزرگ ناسا. برای اطلاعات کاملتر پیشنهاد میکنم به سایت یا لینکدین فیوتک مراجعه کنید که لینک هر دوشون تو بخش توضیحات ویدیو هست. زمانی که مثلا میخوام یه چیزی رو از روی میز بردارم، چشمم میبینه، مغزم پردازش میکنه، بعدش اون قسمتی از مغز که مسئول حرکت دسته سیگنال‌های الکتریکی رو میفرسته به دستم تا حرکتش بدم به سمت هدف. اگه به هر دلیلی این لینک یا اتصال بین مغز و دستم از بین بره، دیگه هیچ کاری نمیتونم انجام بدم. اینجا همون جاییه که شرکت نیورالینک وارد میشه که سال 2016 توسط ایلان ماسک و چند نفر دیگه تأسیس شد. همونطور که اسمش نشون میده، هدف اصلیش اینه که یه لینک یا ارتباط مصنوعی بین مغز و ماشین ایجاد بکنه تا به جای اندام‌ها، ماشین‌ها کار مورد نظر ما رو انجام بدن. منظور از ماشین میتونه یه کامپیوتر باشه یا یه گوشی هوشمند، ربات، دست و پای مصنوعی یا هر چیز دیگه. برای اینکه بهتر بفهمیم چی کار داره میکنه، آزمایش معروفشون رو با هم بررسی میکنیم که سال 2021 انجام شد. روی مغز یه میمون ایمپلنتی نصب کردن که با الکترودهای خیلی نازکش میتونست پالس‌های الکتریکی رو از مغز میمون جذب کنه. یه سری بازی‌های ساده گذاشتن جلوش به اضافه یه دسته یا جویستیک برای حرکت کردن. هر بار که درست بازی می‌کرد، از طریق لوله‌ای که جلوش بود یه مقدار اسموتی یا نوشیدنی موز دریافت می‌کرد. تو تمام مدتی که جویستیک رو تکون می‌داد، سیگنال‌های مغزیش توسط ایمپلنت دریافت می‌شد و فرستاده می‌شد به یه کامپیوتر. از روی همین اطلاعات کامپیوتر عملکرد مغز میمون رو یاد می‌گرفت. یعنی متوجه می شد که هر گروه از سیگنال های مغزی مربوط می شدن به کدوم حالت از حرکت دادن جویستیک. وقتی این یادگیری ماشینی تکمیل شد، سیم جویستیک رو قطع کردن و کنترل بازی رو به جای دست میمون سپردن به همین کامپیوتر. به این صورت که سیگنال های مغز میمون رو دریافت می کرد و ازشون استفاده می کرد برای انجام بازی. پس در واقع جویستیک و دست میمون حذف شدن، به جاش دستورات مغزی میرفتن به کامپیوتر، اونم اجرا میکرد. البته میمون بازم طبق عادت دستشو تکون میداد، اما خب سیم قطع بود، هیچ اثری نداشت. بعد از یه مدت هم کلن جویستیک رو گذاشتن کنار. اینجا دیگه میمون حتی اون حرکات الکی هم انجام نمیداد، فقط با استفاده از ذهنش داشت بازی رو کنترل میکرد. حالا تصور کنید همین روش چه کاربردهایی میتونه داشته باشه. افراد معلول اینجوری میتونن کامپیوتر یا دست و پای مصنوعی یا هر چیز دیگه رو فقط با ذهنشون کنترل کنن. بیایید یه نگاه دقیق‌تر بندازیم به جزئیاتش. کاشت ایمپلنت ها روی مغز توسط یه ربات جراح انجام میشه که سنسور ساخت اسپانسر خوبمون شرکت فیوتک رو اینجا هم میتونید ببینید. اولین کار این ربات اینه که پوست سر رو کنار میزنه و استخون جمجمه رو به اندازه یه سکه میبره. حالا باید الکترودها وصل بشن به مغز برای دریافت سیگنال ها. هر ایمپلنت بیشتر از 1000 تا الکترود داره که دست دسته شدن. ضخامت هر کدومشون فقط حدود 5 میکرومتره. یعنی تقریباً 10-20 برابر از موی انسان نازکتره. ربات جراح این الکترودها رو با یه سوزن خیلی ظریف و نازک وارد بخش‌های مختلفی از مغز می‌کنه. اینجوری بین مغز و چیپ کامپیوتری که داخل ایمپلنته یه راه ارتباطی برقرار میشه، هم برای ارسال اطلاعات هم برای دریافت. اینکه الکترودها دقیقاً کجای مغز باید وارد بشن بستگی داره به اینکه از این سیستم برای چه کاری بخوایم استفاده کنیم. مثلا توی آزمایش میمون روی قسمتی از مغز نصب شد که مسئول حرکت دادن دست میمون بود.
بعد از نصب الکترودها بدنه ایمپلنت روی سوراخ جمجمه محکم میشه، پوست سر کشیده میشه روش و بخیه میخوره. پس ایمپلنت جای استخون جمجمه رو میگیره. کل فرآیند کاشت به گفته ی ایلان ماسک فقط نیم ساعت طول میکشه، نیازی به بیهوشی هم نداره. البته با این سرعت زیاد پیشرفت فناوری ممکنه تا چند ماه دیگه این سیستم عوض بشه و از یه روش دیگه استفاده کنن. اما حالا نصبش کردیم و مهرمومش هم کردیم. اطلاعات مغز ما رو چطوری میفرسته به بیرون؟ این کار از طریق بلوتوس انجام میشه. یعنی الکترودها سیگنال‌های مغزی رو دریافت میکنن و تحویل مدار میدن، بعدش با امواج بلوتوس ارسال میشه به یه کامپیوتر. قطعاً این کار یه مقداری انرژی هم میخواد. برای همین هر ایمپلنت یه باتری کوچیک هم داره که به صورت بی سیم شارژ میشه به روش القایی. اطلاعاتی که ایمپلنت میفرسته به کامپیوتر به الگوریتمایی داده میشن که از این اطلاعات استفاده میکنن برای درک سیگنال های مغزی. بعد از تکمیل این کار دیگه اون شخص میتونه خواسته های خودش رو توی ذهنش تصور کنه تا کامپیوتر اون کار رو براش انجام بده. اما دو تا مسئله دیگه هم لازمه که بررسی بشه. اول اینکه این فناوری چه کاربردهایی میتونه داشته باشه، دوم اینکه چه خطرات و مشکلاتی ایجاد میکنه. اصلی ترین کاربردش که خود شرکت نیورالینک هم دائما میگه، کمک به افراد معلوله تا اونایی که توانایی حرکت ندارن با افکار خودشون کامپیوتر یا موبایل یا وسایل دیگر رو کنترل کنن. میتونه به افرادی که دچار بیماری‌های اعصاب مثل آلزایمر یا زوال عقل یا پارکینسون هستن کمک بکنه. برای مشکلاتی مثل اعتیاد و افسردگی هم میتونه جوابگو باشه، چون این قابلیت رو داره که دستورات مشخصی رو بده به مغز ما. حتی بعضی از افرادی که از زمان تولدشون نابینا به دنیا میان میتونن یه بینایی ابتدایی به دست بیارن. یه دوربین محیط اطراف رو میبینه و تبدیل میکنه به سیگنال‌های الکتریکی و میفرسته به قسمت بینایی مغز. مثل اینکه یه چشم این کارو کرده باشه. قطعاً به چشم واقعی نمیرسه، ولی به هر حال از تاریکی مطلق خیلی بهتره. غیر از حل مشکلات، توانایی‌های آدمای سالم هم افزایش میده. مثلا میتونن از طریق همین ایمپلنت‌ها با ذهن همدیگه ارتباط برقرار کنن. یه جور تلپاتی. یه کاربرد دیگه‌اش میتونه ذخیره کردن خاطرات باشه، جوری که اون شخص خاطرات دلخواهش رو ذخیره کنه و هر چند باری که میخواد دوباره توی ذهنش پخش بکنه. ترکیب انسان با هوش مصنوعی و دسترسی مغز ما به اطلاعات عظیم اینترنت باعث میشه توانایی‌های ذهنی ما چندین برابر بشه. یه حافظه عالی و بی‌نقص داشته باشیم. هر نوع اطلاعاتی که نیاز داریم فوراً توی مغزمون اجرا بشه. در عرض چند دقیقه بتونیم به تمام زبان‌های دنیا صحبت بکنیم. برای روشن و خاموش کردن تلویزیون یا سیستم گرمایشی خونه یا چیزهای دیگه فقط کافی باشه توی ذهنمون دستورش رو صادر کنیم. تبدیل شدن این رویاها به واقعیت غیر از تکنولوژی پیشرفته نیاز داره به اینکه شناخت ما از مغز خودمونم خیلی بیشتر بشه. باید دقیق‌تر بفهمیم که هر بخشی از مغز چیکار می‌کنه. بحث خطرات این فناوری هم خیلی مهمه. درسته که تاییدیه FDA رو گرفته و از این به بعد میتونن روی انسان هم آزمایش کنن، اما هنوز راه زیادی باقی مونده تا هر کدوم از ما با یه چیپ روی مغزمون تبدیل بشیم به یه ابر انسان. سال 2022 FDA درخواست نیورالینک رو به خاطر مشکلات و خطراتی که برای میمون‌ها ایجاد کرده بود رد کرد. چند تا میمون توی این آزمایش‌ها مردن، چند تاشون دچار مشکلات مغزی شدن. کمیته پزشکی PCRM که با آزمایش روی حیوانات مخالفه از نیورالینک به خاطر این مرگ و میرها شکایت کرد. حرفش این بود که این میمون‌ها به خاطر الکترودهایی که روی مغزشون کاشته شده دچار عفونت شدن، یا بر اثر استفاده از ماده‌ای به نام بایوگلو که برای چسبوندن و درزگیری استفاده می‌شده مردن. که البته خود نیورالینک هم بعداً اعتراف کرد که دلیل مرگ یکی از میمون‌ها همین چسب بایوگلو بوده. در مورد یه سیستم پیچیده‌ای مثل مغز انسان هنوز نمیتونیم مطمئن باشیم که این ایمپلنت‌ها دقیقاً چه اثرات جانبی دارن. باید ماه‌ها یا بلکه هم سال‌ها آزمایش در موردش انجام بشه. بعضی‌ها نظرشون اینه که این ایمپلنت‌ها با تأثیر شدیدی که روی زندگی ما می‌ذارن ممکنه باعث بیماری‌های روانی بشن.
خیلی های دیگه هم نگران بحث کنترل ذهن و حریم خصوصی افرادن. نگران این که اگه ذهن ما به شبکه اینترنت متصل بشه، ممکنه مشکلاتی پیش بیاد مثل فروش افکار دیگران یا تسلط قدرت‌ها و دولت‌ها روی ذهن انسان‌ها. مسائل دیگه هم هست، مثل اینکه ربات جراح چقدر میتونه دقیق باشه؟ اگه ایمپلنت تخریب بشه چه اتفاقی میفته؟ اگه کسی پشیمون بشه و بخواد ایمپلنت رو برداره چه دردسرایی براش پیش میاد؟ به اضافه یه کلی موارد دیگه. با وجود تمام این سوالات، ایلان ماسک توی یکی از صحبتاش گفت که از نظر خودش این تراشه ها اونقدر کم خطرن که اگه نیاز باشه حاضر یکیشون رو روی سر بچه خودش هم نصب بکنه. آخرین نکته هم اینه که نیورالینک توی این مسیر تنها نیست. شرکت‌های دیگه‌ای هم هستن مثل برینکو یا نیوروسکای که اونا هم دنبال همین اهدافن. اما یه توضیح کوتاه هم باید بدم در مورد سوالی که از ویدیوی قبلی داشتید. اونجا گفتم که امواج رادیویی فرکانس بالا مسافت بیشتری رو میتونن طی بکنن، در حالی که همه جا گفته میشه پرتوهای الکترومغناطیسی هرچی فرکانسشون کمتر باشه تا فاصله های دورتری سفر میکنن. دلیل این حرفم این بود که وقتی اطلاعاتمون رو با فرکانس پایین منتشر میکنیم، احتمال اینکه با امواج دیگه تداخل داشته باشه و کم کم از بین بره بیشتر میشه، چون تعداد امواج فرکانس پایین توی محیط اطراف ما خیلی بیشتره. این باعث میشه انتقال اطلاعات با فرکانس‌های بالاتر تا فاصله‌های دورتری بتونه جلو بره. پس چیزی که توی ویدیوی قبلی گفته شد درست بود، مشکلی نداشت. اما بحث امواج و سیگنال‌ها خیلی پیچیده‌تر از چیزیه که بشه توی ویدیوهای کوتاه از همه چیزش صحبت کرد. به این راحتی نمیشه گفت که فرکانس‌های پایین‌تر 100% تا فاصله دورتری جلو میرن. عوامل دیگه‌ای هم دخالت دارن. یکی از مهمتریناش جنس محیط انتشاره. توی فضای خالی یا خلا، مسافتی که موج طی میکنه هیچ ربطی به فرکانسش نداره. چه فرکانسش بالا باشه چه پایین، هیچ وقت متوقف نمیشه، چون مانعی سر راهش نیست. اما توی محیطهای غیر خالی فرق میکنه. مثلا در مورد اتمسفر زمین، قسمت‌های مختلف پرتوهای الکترومغناطیسی طبق این نمودار منتشر میشن. پرتوهای گاما و ایکس و فرابنفش که فرکانس خیلی بالایی دارن توی همون لایه‌های بالایی اتمسفر متوقف میشن، اما نور مرئی خیلی بیشتر میتونه نفوذ کنه. پرتوهای فروسرخ هم فرکانس‌های مختلفش رفتار متفاوتی دارن. بعضی‌هاشون از اتمسفر رد میشن، بعضی‌هاشون نمیشن. در مورد پرتوهای رادیویی، یه بخش بزرگی از فرکانس‌هاش خیلی عالی توی اتمسفر حرکت میکنن، اما فرکانس‌های خیلی پایینش اینطور نیست. پس این جمله که فرکانس‌های کمتر تا فاصله دورتری منتشر میشن توی حالت کلی درسته، اما دقیق‌ترش اینه که بگیم بستگی زیادی داره به جنس محیط انتشار. اتمسفر زمین که از نیتروژن و اکسیژن و گازهای دیگه تشکیل شده، نمودارش این شکلیه. ولی محیط‌های دیگه که ترکیب متفاوتی دارن، رفتارشون فرق می‌کنه. پس الان به جایی رسیدیم که یه میمون میتونه فقط با ذهنش یه بازی کامپیوتری انجام بده. من خیلی منتظرم ببینم اولین آزمایش انسانی چطور پیش میره، چون به نظرم این یکی از مهمترین اتفاقات تاریخ انسانه. انگار ترکیب انسان و ماشین که فقط تو فیلمای علمی تخیلی میدیدیم جدی جدی داره اتفاق میفته. شما چطور؟ حاضری دی همچین چیزی رو مغزتون نصب بشه؟ جواب خودتون رو توی کامنتو بنویسید.